عشقی وطن زینتی گلزاری من، مهری وطن زینتی اشعاری من. عشقی وطن زینتی گلزاری من، مهری وطن زینتی اشعاری من. بر سری هر مصرع بیت و غزل، نامی وطن گشت سر اخباری من. بر سری هر مصرع بیت و غزل، نامی وطن گشت سر اخباری من. بیننده‌های عزیز، برنامه صبح تاجیکستان همانا ادامه دارد و در این قسمت برنامه صحبت می آراییم با غالب آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من قابل جان صالحов. از اشتراک در آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من چی برداشت نمودید؟ آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من منبر هنر است، چون ما جوانان که قدم های نخستین خود را در این جاده میگذاریم با ما امکان میدهد که هنر و استعداد خود را نشان دهیم. فکر میکنم که این قدم های نخستین ما است در جاده هنر و خصوصا با دستگیری های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علیه رحمان بود که ما دستگیری های پیوسته حکومت جمهوری و پیشوای ملت بودند که ما با چنین دستاوردها نایل شدیم و هنر و استعداد خود را نشان دادیم. با اندیشه شما این آزمون برای رشد صنعت نورسان و جوانان لیاقتمند چگونه تاثیر میرساند؟ با اندیشه من این آزمون برای ما جوانان یک تاثیر خوب گذاشت. برای اشتراک در این آزمون دشواری ها نیز بودند. در پی تمرین های زیاد با استادان، من شخصا مینه‌داری خود را با استادانم که مرا در ژانر وکال درس می‌آموزند، استادم سیف الله یوسفوف و کامپوزیتور امیربگ موسویف میرسانم که برای موفق شدن من در این آزمون خیلی زحمت کشیدند. هنگامی که کامیاب شدید و شما رو به جایزه سزاوار دانستن، البته که این خیلی لحظه خاطرمون برای شما بود. این دستگیری تا کدام اندازه مسئولیت شما رو بیشتر نمود؟ بله، هنگامی که در یک آزمونی که بسیار هم در سطح بلند میگذرد یک موفقیت رو به دست میاری، البته که شادی همون شخصیت حد و کنار ندارد. از اون جمله من وقتی که سزاواری دیپلم گردیدم یا اینکه سزاوار مکافات پولی گردیدم، در هیجان، خیلی در هیجان بودم. ولی چون در صحنه تئاتر اپرا و بالت به نام صدرالدین عینی که اینقدر استادان بزرگ تربیت یافتند و این خیلی یک لحظه خاطرمون بود شخصا برای من که در آنجا سزاوار جایزه گردیدم و تا حال آن لحظه از یادی من نمی رود. این امکانیت داد برای ما جوانان، شخصا برای من، که مسئولیت دهچند مسئولیت بیشتر داشته باشیم تا در رشد و نموی صنعت تاجیک سهمی ارزنده گذاریم. من فکر میکنم که از این غمخواری های پیوسته حکومت جمهوری پیشوای ملت باید جوانان مسئولیت بیشتر داشته باشند و به همسالان خود نیز توصیه میدهم که در این آزمون اشتراک کنند، هنر و مهارت خود را نشان دهند. قابل، خوب ارمغان هنری شما بهر تماشابینان عزیز ما کدام است؟ عین حال من یک سرودی مادر را بهر تماشابینان و به کل مادران پیشکش می‌نمایم. با نام تو این کلام مادر، بر شیر تو احترام مادر. با نام تو این کلام مادر، بر شیر تو احترام مادر. هر ساعت و صبح و شام مادر، هر ساعت و صبح و شام مادر. از جان و دلم سلام مادر، از جان و دلم سلام مادر. با یادی محبت و وفایت، بر حرمت شیری جان فدایت، بر حرمت شیری جان فدایت. تکرار نمایم از برایت، 100 باری دیگر سلام مادر. تکرار نمایم از برایت، 100 باری دیگر سلام مادر.
صد باری دیگر سلام مادر، با نام تو این کلام مادر، بر شیری تو احترام مادر، هر ساعت و صبح و شام مادر، هر ساعت و صبح و شام مادر، از جان و دلم سلام مادر، از جان و دلم سلام مادر. بیشک مادر فرشته است که همه گنج جهان پیشش هیچ است و واقعا دولت فرزندم مادر است. زندگی خود شعر است که با الله مادر ابتدا گرفته با نام آن خاتمه می‌یابد و هر فرزندی که قیمت مادر را می‌داند البته که با دعایش خوشبخت و شهرتیار می‌گردد. اظهار تشکر می‌گوییم از شما برای اشتراک در برنامه صبح تاجیکستان و برای اینقدر تنین ترانه‌های دلنشین. بار دیگر خوش آمدید. غالب آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من حضور داشتند قابل جان صالحов.